وقتی که شما میایید سگ رو یه جا قرار میدین، هر موقع میخوایم بهش غذا بدین صدای یه زنگی رو در میارین. این تحقیق بوده که انجام شده و غذا رو بهش میدین، ذهنش شرطی میشه و بعد از 1 هفته فقط شما صدای زنگ رو اگه درارین، سگ پاسخ مثبت بهش میده، بزاق ترشح میشه، همون حس و حال خوب رو میگیره. مثل الان دیدین به محض اینکه صداش در اومد بدو بدو اومد که جایزش رو بگیره. به همین سادگی شما میتونید ذهن سگ رو شرطی کنید. اگر اشتباه صورت بگیره این موضوع، میشه باجگیری که توی ویدیو قبلی ما بهش کاملا پرداختیم و با دیدنش متوجه میشین که چیکار کنیم سگمون باجگیر نشه. و با همین روش شما میرین جلو. حالا صدا جای غذا رو کم کم میگیره و دیگه ذهنش شرطی میشه و خیلی راحت میتونیم باهاش ارتباط بگیریم. همین فرمون رو برین جلو، مطمئنم که یه سگ خوب خواهید داشت. ما رو سابسکرایب کنید.